کیلو شله بعد خواب شایه میزن. داخل این ویدیو قراره که بزرگترین پیتزای دنیا رو همراه با سوئد بسازیم. معطلی بزنید بریم. یه 2-3 کیلو سوسیس آلمانی مشتم گرفتیم. پس کالباسش چی؟ قطعاً پنیر پیتزا میخوایم، پنیر پیتزای زیاد. چند کیلو هست؟ بچه‌ها سوئد قراره داخل ویدیو همراه با کینسولبا و کوینسولبا یه رکورد گینس ثبت کنه، بزرگترین پیتزا رو بسازه. قرار بریم مراحلش رو با هم دیگه ببینیم، در موردش کلی صحبت کنیم و بزنید بریم ادامه رو ببینیم. پیازو بکنم تو. نه آقا گناه داره. یعنی زیر پای مادرانه. به ولای علی دارم میگم به خدا. چه خمیر. آقا شامانم خوب شد، قارچم خوب شد. بریم واسه چیدن. چه کنم با دل بی سر و سامان، چه کنم با غم بی پایان، چه کنم من در کوی محبت شده ام آبری سرگردان. بده شیش. این چی کاره میکنی؟ بده شیش. نه این نشکار میکنه. کی؟ این 26 سال پیش برای من همینو خون دیگه. قامت کرد. یه بار دیگه بخون چه کنم. نامم کرد. آقا ما اومدیم با پنیر پیتزا. مرسی امیر. علاقه من شور داری 2000 مامان 3 قسمتش کن، یه قسمت بندری، یه قسمت پپر، یه قسمت مخلوط. جان خدایی بزرگترین پیتزای دنیاست. بریزم آقا. چی؟ بریز داداش از اول شروع کن، تیکه تیکه نریز. داداش بریز ببینم چه میکنی ها. یه دونه اینجا آسانسور داره، خیلی باحاله. با یه شیرینی پزی صحبت کردم، قرار شد تنورش رو در اختیار ما بذاره تا پیتزا رو قشنگ بپزه. پیتزا رو گذاشتیم توی تنور، یه نیم ساعت دیگه طول میشه. یه نیم ساعت دیگه طول میشه پیتزا درات بزنیم عشق کنیم. اگه تا اینجا ویدیو دیدی یه دونه قلب بنفش کامنت بذار، برو بریم واسه بقیه ویدیو. پیتزا در اومد میایم خدمت. چرا ترسیدی؟ بپر پایین. بپر نکن احمق نکن اونجوری نکن. فقط این صدا رو گوش کنید. به سلاطین پیتزا. این چرا خامه؟ آقا این چرا؟ آقا به بزرگترین پیتزا. چی رو دوست داری بخوری؟ من که دوست دارم تو رو بخورم. باش بپرونی؟ باش بدون وای مامان میشی جونت ماما. میشی جونت. من دوست دارم از بندریش بکنم. من تا حالا نخوردم بندری. یه تیکه از بندریشو ببرم، دلتون نخواد. کاشکی من میدونستم کجایی براتون میآوردم. یه تیکه دیگه اینجا میزنیم. اون خامش این شما که ندادی به من، ولی من چی؟ آخر معرفتم. اوه خواهدی ننه؟ نه بابا سس باشم براتون. دیدی تا جلو اومدم آقا اینجا رو نگاه. وای خب حالا میریم. وای پیتزا رو اصلا هم نشستید. نه وای اینجای پیتزا خیلی خوشمزه است. تو کامنت ها می‌نویسید غذای بعدی چی؟ آفرین. حجم چی؟ این رو کارو ببینید. میخوام بذارم داخل دهنت.
چطوره بندری پیتزا؟ چطورم؟ عالی. اگر شما میخواید یه کاری بکنید که بهت بچسبه به جون مادرم دارم. نکن کدومش الان چی؟ بپر نکن. کدومش بیشتر اصلا دوست داشتی؟ تو کدومش؟ بذار من بذارم دهنه تو بذار دهنه. اینو بذار دهنه. تو بذار اینو دهنه من. آقا من خودم گذاشتم دهنه خودم. نامد تو بذار دهنه من. بخور دیگه. سوهید سهم امی مهدی ببر بده بهش. چشم. آقا اگه دوست داری از اون پیتزا واسه درست بکنم بیارم دم خونتون ساب کن.